سوال سوال در مورد اون که چی مسلمان هایی که نماز نمیخوانند و ولی روزه میدارند در این یک روشنی من انداخته. کسی نماز نمیخواند و روزه میدارد، روز قیامت شاید برای روزه داشتگیش جزاش سبک شود. لیکن آدمی که نماز نمیخواند وای دوزخی هست. الله تعالی میگوید که ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین. چی شما رو به دوزخ آورد؟ اونا میگن که ما در دنیا نمازخوان نبودیم. نماز این رکن اول اسلام است، ستون دین مقدس اسلام است. بی نماز یگان بوی نجات نیست برای بی نماز. برادر عزیز، الله هدایت کند یار و دوست ها، خویش و تبار کسانی که نماز نمیخواند آنها را دعوت کنید تا با معامله نیک برای آنها نماز را تعلیم دهید. بی نمازی خطری عظیم داره. نماز 5 دقیقه هست برادران. الله تعالی برای شما 24 ساعت عمر داده است. از این 24 ساعت 1 ساعتش حقی الله تعالی هست. می توانید من تو را آفریدم 20 ساعت برای من عبادت میکنی، 4 ساعت خواب میروی مثلا. لیکن الله تعالی 1 ساعت برای ما فرمان داده است. یعنی 5 وقت نماز 5 دقیقگی 25 دقیقه. خیلی طهارتاش که انا راو 1 ساعت گویم 23 ساعت برای شما امکانیت داده است. و این نماز یک راحت است و این نماز برای شما آسانی هست. حتی بلا اگر به نماز خوان و به بی نماز بیاید، علما میگن که برای بی نماز وزنین تر می آید. یک خیل بلا بیاید برای دو کس، اتش بی نماز اتش به نماز، بلای نماز خوان سبکتر می بیاد. یعنی وزنش یک خیل چیز است لیکن برای او سبکتر می بیاد. حتی در حالتی بلا هم شخصی نمازخوان از بی نماز فرق میکنه. در دنیا هم راحتش میبینید برادران. نماز خوانید برای فایده خودتان. الله تعالی محتاج نیست. ای بندگانم، اگر تمام شما از اولین و آخرین همتان مانند حضرت محمد علیه السلام به تقوا و خدا ترس عبادت کننده شوید، ما نفع ذلك فی ملک شیء. یگان چی به ملک من زیادتی نمیبیارد. میگه الله تعالی اگر همتون گناه کنیدن به الله تعالی ضرر نمیرسه. من عمل صالحا فلنفسه. کسی عملی صالح کنه برای فایده خودش است. من اساء فعلیها. کسی گناه کنه بر ضرر خودش. بنابراین برادرها، اگر خواهید دینتان، دنیاتان، آخرتتان آباد شود، حرکت کنید. برای خودتان میکنید.